سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز اومدم بازار روز جمعه، آخرین جمعه سال 1401 و دیگه حال و هوای عید و قشنگ میتونید از این ویدیو حس بکنید. بازار فوق العاده شلوغه، فقط دوست دارم رفت آمده رو ببینید و مخصوصا وسط بازار چقدر قلقله است. این روزا جای رفت آمد واقعا نیستش دیگه، همه افتادن به خرید، چند روز دیگه بیشتر نمونده و این روزهای آخر سالی سعی میکنن که هر جور میتونن تمام مایحتاجشون رو با کمترین قیمت از حراجی از مغازه ها تهیه بکنن. یه مرغ بدم نهار، یه مرغ بدم نهار،